سلام به همگی، به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. بریم با هم طرز درست کردن یه فلافل فوق‌العاده خوشمزه و ترد و خوشرنگ رو ببینیم. درست کردن فلافل خیلی راحته، فقط کافیه چند تا نکته رو رعایت کنید. برای درست کردن فلافل خوشمزمون 500 گرم یا نیم کیلو نخود لازم داریم که نخود رو حداقل 24 ساعت باید بذاریم داخل آب سرد خیس بخوره و چند بار آبش رو عوض کنیم تا نفخش کاملا گرفته بشه و فلافل با کیفیت تر و تردتری داشته باشیم. ببینید الان نخود خیس خورده و به راحتی پوستش جدا میشه. من نخود خیس خورده رو آبکش کردم و الان آب اضافیش رفته و آماده است. برای درست کردن فلافل نیاز داریم به 2 تا پیاز متوسط نسبتاً کوچیک، 1 مشت جعفری و گیشنیز که حدوداً 15-20 گرم میشه و فلافلمون رو خیلی خوشرنگتر و خوشمزه تر میکنه. 6-7 حبه سیر داریم که به هیچ عنوان حذفش نکنید چون فلافل رو فوق‌العاده خوش عطر و خوشمزه میکنه. البته میتونید سیر کمتری هم استفاده کنید ولی پیشنهاد میکنم اصلاً حذفش نکنید. درست کردن فلافل خیلی راحته، فقط کافیه که نخود رو با بقیه مواد یا 2 بار چرخ کنیم یا بریزیمشون داخل خردکن یا غذاساز. اگر از خردکن یا غذاساز استفاده می کنید تا زمانی که به یک بافت 1 دست برسه خردش کنید که نیاز هست مواد رو هر از گاهی هم بزنید و زیر و رو کنید تا 1 دست بشه، ولی حواستون باشه که خیلی پوره و لهش نکنید چون اگر خیلی لهش کنید فلافلتون ترد نمیشه. من میخوام به جای خرد کن از چرخ گوشت استفاده کنم و مواد رو 2 بار چرخ کنم چون چرخ گوشت مواد رو خیلی پوره و له نمیکنه و باعث میشه فلافلمون تردتر بشه. من همه مواد رو 2 بار چرخ میکنم. اگر مثل من چرخ گوشت قوی ندارید، برای اینکه آب پیاز داخل چرخ گوشت جمع نشه، اول همه مواد رو بجز پیاز 1 بار چرخ کنید. بعد پیاز رو رنده کنید و به مخلوط مواد چرخ شده اضافه کنید و بعد مخلوط موادتون رو برای بار دوم از چرخ گوشت رد کنید. اوایل چرخ کردن هم اول یه مقدار نخود بریزید، بعد کمی سبزی، دوباره نخود، بعد سیر، دوباره نخود و همینطور ادامه بدید. من همه مواد رو به جز پیاز 1 دور چرخ کردم. حالا پیاز رو رنده می کنم و به مواد اضافه می کنم. پیازها رو با قسمت ریز رنده می کنیم. پیازهای رنده شده رو به بقیه مواد اضافه می کنیم و خوب مخلوطشون می کنیم. توی این مرحله نمک و ادویه ها رو به بقیه مواد اضافه می کنیم و بعد مخلوط مواد رو برای بار دوم چرخ می کنیم. برای ادویه 3 قاشق چایخوری پودر تخم گشنیز نیاز هست که من با استفاده از هاون دستی پودرش کردم. میتونید آسیاب کنید ولی نیاز نیست که خیلی پودر بشه. 2 قاشق چایخوری فلفل سیاه، 2 قاشق چایخوری پاپریکا، 1 قاشق چایخوری زردچوبه و مقداری نمک لازم داریم که مقدار نمک سلیقه‌ای هست و میتونید کم یا زیادش کنید. من 2 قاشق چایخوری نمک اضافه کردم. نمک و ادویه ها رو به بقیه مواد اضافه و مخلوط میکنیم. حالا مواد رو برای بار دوم چرخ میکنیم. الان مواد رو برای بار دوم چرخ کردیم. همینطور که مشاهده میکنید با اینکه موادمون خیلی له و پوره نشده و دونه های درشت نخود داخلش هست ولی کاملا منسجم و شکل پذیره. دونه های درشت نخود باعث میشه که فلافلمون تردتر و خوشمزه تر بشه. حالا روی ظرف و سلفون میکشیم و میذاریم حدود 1 ربع داخل یخچال بمونه تا طعم مواد به خورد هم برن.
توی این مرحله میتونید به مقداری که مورد نیازتون هست از مواد فلافل بردارید و بقیه رو قالب بزنید یا با دست شکل بدید و فریز کنید. بعد از حدود 1 ربع مایه فلافل آماده سرخ کردنه. من برای فرم دادن به فلافل میخوام از این قالبای فلافل استفاده کنم. اگر قالب ندارید میتونید توی دستتون بهش فرم بدین. قالب رو یکم چرب یا خیس میکنیم تا مواد بهش نچسبه. اهرم دستگاه رو پایین میکشیم و نگهش میداریم و داخلش از مواد میریزیم و روش رو به کمک قاشق گنبدی شکل میکنیم. با کمک قاشق یا دست روش رو کمی فشرده کنید تا ترک نخوره. میتونید روش رو به صورت تخت هم درست کنید. اهرم دستگاه رو که رها کنید فلافل خارج میشه. فقط دقت کنید که داخل روغن پرتش نکنید تا باعث پرتاب روغن و سوختن دستتون نشه. میتونید مثل من از یه قاشق استفاده کنید و بعد داخل روغن قرار بدین. برای سرخ کردن فلافل بهتره توی روغن غوطه ور بشه و برای این کار بهتر هست از ظرف کوچیک و گود استفاده کنید و اجازه بدید با حرارت متوسط داغ بشه. از حرارت کم استفاده نمی کنیم چون باعث میشه فلافل کلی روغن جذب کنه. از حرارت زیاد هم استفاده نمی کنیم که نخود بپزه و فلافلا مغز پخت بشن. به آرومی و با احتیاط فلافلا رو میذاریم داخل روغن داغ و سرخشون میکنیم. بعد از اینکه فلافلا رو سرخ کردیم میذاریمشون روی یه دستمال تا روغن اضافیشون گرفته بشه. اینم از فلافلای ترد و خوشمزه و خوشرنگمون. ببینید روش اصلا ترک نخورده، داخلش هم کاملا ترد و مغز پخت و خوشمزه است. نوش جونتون. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشید.